درود بر شما، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. یه مدت نبودیم، از این بابت از همه شما عزیزان پوزش میخوام. به شدت مشغول کار بودیم و مشغله کاری نذاشت که ویدیو ضبط کنیم، ولی اومدیم جبران کنیم و اون مدت عدم حضورمون رو دیگه تکرار نکنیم. خب توی قسمت بعدی افتر افکت هستیم. توی این قسمت قراره وارد کردن فایل رو بهتون آموزش بدیم. شما اگر آموزش‌های موهایی که ما تدریس کردیم رو دیده باشیم، توی قسمت‌های مقدماتی آموزش‌ها تایمشون کوتاه، به این دلیل که شما امکان داره دنبال یک موضوعی بگردید و بخواید راحت پیداش کنید که مثلا این موضوع چه بوده، این چجوری میتونیم مثلا یه فایلی رو وارد کنیم، چطوری میتونیم فایل پی اس تی وارد کنیم توی افتر افکت و هر کدوم از اینا، و بتونید راحت سوالاتتون رو پیدا کنید. ولی انجام پروژه خب یکم طولانی تره، چون بحث این نیست که بخواید دنبالش بگردین با سرچ کردن. و خب مثلا این یه پروژه رو مثلا داریم انجام میدیم، یه ساعت زمان میبره، 40 دقیقه زمان میبره و کامل ضبطش میکنیم. خب تو این جلسه قراره ایمپورت کردن فایل توی افتر افکت رو بهتون آموزش بدیم. امکان داره یک جلسه یا امکان داره 2 جلسه یا 3 جلسه طول بکشه این مقوله. یه مقدار بحثایی که باید دقت کنید توی افتر افکت دوستان. اگر آموزش قبلی ما رو دیدید، موهو اینجا افتر افکته، یه مقدار پیشرفته تره، یه مقدار سخت گیرانه تره محیطش و خب دقت بیشتری میطلبه. وقتی که بخواین فایلی رو داخل افتر افکت وارد کنید، ایمپورتش کنید، شما گزینه‌های مختلفی دارید. میتونید بیاید اینجا ایمپورت فایل رو بزنید خب و واردش کنید، یا اینی که نگاه کنید اینجا توی همه نرم افزارا خب میانبرش هم اینجا مینویسه. خب یا اینی که میتونید به جای این کنترل و آی رو بزنید. مثلا من الان اینجا کنترل آی رو بزنم، میتونم از هر جایی که دلم بخواد فایل وارد کنم. یا اینی که دبل کلیک کنید، دبل کلیک هم کنید، همین کارو انجام میده برای شما. خب من فایلم اینجاست. خب الان میخوام فایل فتوشاپ رو به شما آموزش بدم. کاری به فایل ویدیویی، فایل الستریتور و غیره ندارم. وقتی که یک فایل فتوشاپ داریم و حالا چه از اینجا چه حالا مثل من واردش میکنیم توی نرم افزار، چند تا گزینه ورود داره. اولین گزینه اینه که خب به صورت فوتیج واردش کنیم خب و اوکی رو بزنیم. خب و میبینید که همون فایل ما به همون شکلی که هست، یک فایل PST وارد شده اینجا. من میتونم این PST رو بگیرم، پرت بدم داخل محیط نرم افزارم و مدیریتش کنم و دسترسی به هیچ کدوم از لایه‌ها نداره. خب بریم اول توی فتوشاپ تا اینی که بخوام چیزای دیگر آموزش بدیم، این فایل PST مون رو بررسی کنیم. قبل از اینی که بخواید هر نوع فایل PST رو وارد محیط نرم افزارش کنید، افتر افکت رو دارم میگم، امکان داره توی نرم افزار دیگه متفاوت بشه، میایید و داخل فتوشاپ اون رو بازش میکنید، لایه‌هاش رو نگاه میکنید. قبل از هر چیزی به این مسئله دقت داشته باشید، وقتی یه جایی یک لایه‌ای کاربردی نداره اون رو حذفش کنید. مثلا ما اینجا یک لایه 0 هستش و میبینید اصلا هیچ کاربردی نداره، پاک بشه. بله میایم و بالاتر، مثلا این چیه؟ این کاربرد داره. این چیه؟ این میبینید که اصلا هیچ لایه‌ای نیست، اینم باید پاک بشه. چون توی نرم افزار افتر افکت مدیریت کردن این لایه‌ها براتون کمی سخت میشه و مثل خود فتوشاپ راحت نیست. من اینجا فایلایی رو که نمیخوام رو به راحتی دارم حذف میکنم، فایلایی که در واقع وجود نداشتن. بقیه فایل‌ها همشون هستن دیگه، اینجا حضور دارن. بعد از اینی که این فایل‌ها رو مرتب کردم، خب میام نگاه میکنم ببینم گروه بندی های بیخود و الکی آیا وجود داره. من این گروه رو ببینم نه این بیخود نیست. ولی اگر دیدید گروهی بیخوده و حضورش الزامی نیست، بودنش الزامی نیست اون گروهه، میتونید اون گروه رو آنگروپ کنید، فایلایی که نیازه بیارید بیرون از گروه یا یک گروه بهتر برای خودتون، یعنی با توجه به نیازتون ایجاد کنید. که این نیاز کی برای شما مشخص میشه؟ توی خود نرم افزار افتر افکت برای شما مشخص میشه در آینده که یه مقدار بیشتر باش کار کنید و این موضوع رو که چطوری ایمپورت کنیم و علاوه بر اینی که الان داریم به صورت مقدماتی میگیم، اون موقع به صورت پیشرفته هم میگیم که آقا وقتی ما میگفتیم شخصی سازی کنید فایل‌ها رو به چه دلیل بود. خب من این فایل شخصی سازی کردم، الان کنترل اس رو میزنم که ذخیره بشه توی فتوشاپ توی جایی که خودش هست و خب میام نرم افزار افتر افکت رو مجددا باز میکنم، یک بار دیگه میام این رو میذارم اینجا. خب اگر همون فوتیج و مرج لیر رو بزنیم که خب همون جوری مثل قبل به صورت تگ فایل PST میاد اینجا. ولی اگر بیام اینجا من بخوام به یکی از این لایه‌ها دسترسی داشته باشم، بیام ببینم مثلا آقا یه چک کنیم ببینیم یه این کل این سیستم کارخونه بدون این روب و بدون این تجهیزات، بدون روب و این گوجه ها،
میخوام اینو بیارم. اسمش چیه؟ اسمش لایه 1 لیر 1. خب وقتی رو حالت فوتیج هستم چوز لیر رو میزنم و لیر 1 رو انتخاب میکنم. ببینیم لیر 1 کجاست. اینه. الان من اگر لیر 1 رو انتخاب کنم و واردش کنم، نکنید اینجا لیر 1 برای من وارد شد. یک دونه برای من وارد شد. یعنی نیومد این بار دیگه کل فایل رو با هم دیگه وارد کنه، یعنی یک جا واردش کنه. به صورت جداگانه این فایل رو برای من وارد کرد. اینا رو پاک کنم من. پس این رو یاد گرفتید. و یک بار دیگه فقط من یک گزینه دیگر رو داخل این مسئله به شما بگم. من لیر 1 رو وقتی انتخاب کنم و بیارمش، خب لیر 1 نه، مثلا بذارید یه گوجه رو بیارم که بتونم یه مثال براتون بزنم. مثلا این یک کپی و این چیزا اینا همش گوجاست. خب مثلا من اینو با همین شکل میارم داخل نرم افزار و این رو وقتی بیارمش اینجا، خب من یک قوطی رب دارم ولی ترانسفورم باکسی که اینجا دورش هست به اندازه کل صفحه هست، به اندازه کل لایه فایل PSD من بود و خب من اینجوری نمیخوام و اصلا خب این خیلی جا اصلا کاربرد نداره، خیلی جا هم خوبه. ولی خب در حال حاضر مثلا من اگر اینجوری نخوام که این وارد بشه، میام یک بار دیگه پاک میکنم اینا رو. یه گزینه‌ای به ما داده بود که بهش دقت نکردیم، اون رو اگه بزنیم درست میشه. پس ما میریم چوز لیر رو میزنیم یه بار دیگه، همون فایلی که قبلا بوده رو انتخاب میکنیم اینجا. خب نوشته لیر سایز یا داکیومنت سایز. وقتی داکیومنت سایز رو انتخاب میکنید به اندازه کل سایز پرونده یا اون داکیومنت شماست. ولی حالا ببخشید من گفتم پرونده سنده، حالا ایراد انگلیسی از من نگید، انگلیسیم ضعیف. ولی اگر شما بزنید لیر سایز، خب و این بار رو که بزنید چه اتفاقی میفته؟ خود کنسرو رو براتون میاره. میبینید خودش آورد دیگه، ترانسفورم باکسش اندازه خودشه. بذارید من راحت تر بهتون نشون بدم این مسئله رو چطوری. من یک کامپوزیشن ایجاد کنم، 1920 میزنم در 1080 و خب یه دقیقه هم کافیشه دیگه، من کاری نمیخوام کنم دیگه. و خب میام اینجا این رو وارد میکنم، میذارم رو این لیر سایزم که انتخابه. اینجا وقتی واردش کنم توی اینجا دیگه توی صفحه من هستش. ترانسفورم باکسش الان دیگه کل صفحه رو نمیگیره دوستان، فقط به اندازه دوره خودش. پس این یک مدل از وارد کردن. وقتی هم که یک فایل کامپوزیشن ایجاد کردیم، کامپوزیشن ما همینا، زیاد دستکاری نکنیم، یعنی اینو پاک کنیم کامپوزیشن اصلی ما پاک میشه. بریم یه مدل دیگه وارد کردن. خب پس ما اینجا تحت هر شرایطی داریم دونه دونه هم میتونیم وارد کنیم و یک جا هم میتونیم PSD رو وارد کنیم، ولی نمیتونیم مدیریتشون کنیم، یعنی نمیتونیم همه فایل‌ها رو با هم دیگه بیاریم این داخل، مگر اینکه بیایم و از گزینه‌های دیگه استفاده کنیم. گزینه بعدی کامپوزیشنه. خب کامپوزیشنی که میخوام بزنیم، خب اینجا داره، نگاه کنید ادیتیبل لیر استایل داره. وقتی اینو که انتخاب کنید، خب میبینید دیزاین به صورت کامپوزیشن برای شما اومده اینجا، دیزاین لیر هم به صورت فولدر. خب چیکار کنیم حالا؟ ما میگیریم این فولدر رو میکشیم این داخل. چه اتفاقی میفته؟ خب الان برای من فولدر درست وارد شد. در اکثر موارد موقعی که فولدر رو بگیریم اینجوری بندازیم این تو، اتفاقی که میفته اینه که لایه ها ترتیبشون، نوعشون و محل قرارگیریشون همه چیزشون به هم میریزه. توصیه میکنم به هیچ عنوان فولدر رو نکشید اینجا. من اینو پاکش کنم اینا رو. خب بذارید من هر دوی اینها رو پاکش کنم و این رو یک بار دیگه فراخوانی کنم. فولدر بیشتر به این درد میخوره که دونه دونه این فایل رو اگر نیاز بود بگیریم و بکشیم داخل محتوای اصلی خودمون، داخل کامپوزیشن اصلی خودمون. ولی یه جایی هست ما میخوایم دسترسی پیدا کنیم به همه چیز، به همه این فایل‌ها. کافیه روی اون کامپوزیشن مرتبط باهاش دبل کلیک کنیم. اینجا میبینید دقیقاً این فتوشاپ دسترسی دارید به همه لایه‌ها، حتی اون فولدرهای براتون شده کامپوزیشن و میتونید دونه دونه به همه چیزشون دسترسی داشته باشید، مو به مو، عین فتوشاپ. پس تا اینجا کار شما این مسائل رو یاد گرفتید. خب ببینیم دیگه چه گزینه‌ای هست. بذارید من پاکش کنم. گزینه دیگه‌ای که وجود داره، من
گزینه Composition Retain Layer Size هستش. خب ببینید، بذارید من اول توی مثال قبلی یه دونه براتون بزنم مثالش رو. من دیزاین رو که بیارم هر کدوم از اینا رو انتخاب کنم، بذارید اصلا همه هم خاموش باشه. خب یه دونه رو روشن میکنم. همون روبه هم باز ترانسفورم باکسش به اندازه کل داکیومنت ماست، یعنی میبینید اینجا رو. و ما وقتی گروهی وارد کردیم اینجوری شد. حالا برای اینکه گروهی وارد کنیم و همچین مشکلی باش برخورد نداشته باشیم، باید بیایم من این دیزاین لیر رو پاک کنم، میام اینجا کامپوزیشن رو میذارم، کامپوزیشن ریتر لیر سایز. خب این رو که انتخاب میکنم، این بار اوکی رو که بزنم وارد این بشم، میبینید دوستان این بار ترانسفورم باکس به اندازه‌ای شد که همون لایه من هستش. ترانسفورم باکسش به اندازه خودشه دیگر. پس این روش های مختلف وارد کردن لایه های PSD یا فتوشاپی داخل نرم افزار افتر افکت. توی جلسات بعدی فایل های دیگه مثل ویدیو رو بهتون آموزش میدیم، روش های مختلف وارد کردنش، و همینطور نرم افزار ایلستریتور که به شدت برای ما توی ساخت موشن گرافیک و انیمیشن کاربردیه که بتونیم فایلاشو وارد کنیم توی افتر افکت. چیز دیگه نمیمونه، فقط لایک و سابسکرایب فراموش نشه. حتما اگر از داخل اکسپلور این ویدیو منو میبینید حتما کانال سابسکرایب کنید. ویدیوها طبقه بندی شده و مرتبه. حتما افتر افکت رو به صورت 0 تا 100 بتونم آموزش میدیم. کلی ویدیو دیگه هم اونجا هست. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.